بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بی اندازه مهربان نهایت بارش. الف لام میم. الف لام میم. الله لا اله الا هو الحی القیوم. خداوند جز او معبودی نیست، زنده و به خود پاینده است. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. کتاب را بر حق به تو نازل گردانی، کتابی را که تایید کننده کتبی است که پیش از آن آمده است و از آن پیش تورات و انجیل را برای هدایت مردم نازل گردانید و نیز فرقان یعنی فرق گذارنده بین حق و باطل را نازل گردانید. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام. کسانی که از آیات خدا انکار ورزیدند بیگمان برایشان عذاب شدید است و خداوند صاحب قدرت منعم و انتقام گیرنده است. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. واقعا بر خداوند هیچ چیزی در زمین و در آسمان پوشیده نیست. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء لا إله إلا هو العزيز الحكيم. او ذاتی است که شما را در رحم مادران هر طوری که بخواهد تصویر می کند. جز او هیچ معبودی نیست، صاحب قدرت منی و با حکمت است.